سلام دوستان، شاید شما فیلم ها و سریال های زیادی از فرار مجرمین از زندان را تماشا کرده باشید که واقعا صحنه فرار بسیار هیجان انگیز و در عین حال بسیار ساده است. اما در زندگی حقیقی فرار از یک زندانی که از هر لحاظ مستحکم و محافظت شده است بسیار یک کار دشواری است. در این کره خاکی انسان های باهوش بالایی وجود دارند که قبل از اقدام به فرار نقشه‌ای را طرح‌ریزی می‌کنند. و ما در این برنامه درباره چنین مجرمین مرموزی که به شکل باورنکردنی از زندانها فرار می‌کنند می‌پردازیم. و اگر بیننده جدید هستید، جهان میدیا را سابسکرایب نموده و علامت زنگ را فعال سازید تا از ویدیوهای بعدی ما جا نمانید. الکتراس. در دنیا هیچ زندانی امن‌تر و ترسناکتر از زندانی الکتراس نیست. جالب است بدانید این زندان در بین یک جزیره در فاصله 3 کیلومتری از ساحل سان فرانسیسکوی کالیفرنیا در آمریکا ساخته شده است. اگر احتمالاً یک مجرم موفق به فرار از این زندان شود، باز هم در مقابل خود یک مصیبت بزرگی را می‌بیند و عبور از این بحر یک کار پرخطر و تا جای ناممکن به نظر می‌رسد. در حقیقت این زندان به آن عده مجرمین ساخته شد که در دیگر زندان‌ها باعث آزار و خشونت بقیه زندانی‌ها می‌شدند. مجرمین یاغی و فراری. الکتراس علاج درد آن مجرمین است. این زندان آنقدر از امنیت بالایی برخوردار بود که مشهورترین جادوگر دنیا به نام هودینی از فرار در آنجا ناکام شد. پس از گذشت چندین سال مجرمی به نام فرانک موریست وارد این زندان شد. گفته می شود این شخص با داشتن آیکیوی بالا در ردیف دوم در کل جمعیت آمریکا محسوب می شود. او یک زندانی معمولی نبود و تنها کسی که می توانست از زندان الکتراس فرار کند او تنها فرانک بود. اولتر از همه او یک تیم 3 نفره تشکیل داد به نامهای جان و کلیرنس. او نقشه‌ای را برای فرار از این مکان ترسناک طرح‌ریزی کرد. ماها گذشت به طور حیرت انگیز مقداری از متاح‌ها را برای حفاری جمع‌آوری کرده بودند. همچنین با استفاده از جارو برقی یک ماشین حفاری را به طور باورنکردنی ساخته بود. فرانک با 2 همسلولی‌هایش در طی 6 ماه با استفاده از تیغه‌های قدیمی و با امکانات دست داشته‌ایشان توانستند تونلی را از زیر سلول‌های دستشوییشان ایجاد کنند. مشکل اساسی صدای ماشین حفاری بود و این جزو نقشه فرانک بود. در این زندان هر شام برای آرامش زندانی‌ها برای چند لحظه‌ای در بلندگو پیانو می‌شنواند. آنها از این فرصت استفاده کرده هر روز در حین آن سر و صدا به کارشان ادامه می‌دادند و بعد از آن سوراخ را با دیوار کاغذی پنهان می‌کرد. در آن زمان او چهره‌های تقلبی را با ترکیبی از روزنامه‌ها و صابون نیز می‌ساخت تا در زمان فرار این سرها را به جای خودشان قرار دهند و تا شب فرار 4 تا از این سرها ساخته بودند. سرانجام لحظه موعود فرا رسید. در آن شب تاریک نخست فرانک از آن سوراخ رد شد، سپس جان، اما متاسفانه کلیرنس از آن سوراخ گیر ماند و نتوانست رد شود و آن دو بدون کلیرنس مجبور شدند به راهشان ادامه دهند. فرانک و دوستش چگونه از بحر رد شدند و این راز را نیز با خودشان بردند. نظر به تحقیق FBI آن 2 مجرم اصلاً به ساحل نرسیدند و در آب غرق شده است. اما بعدها خبرهای نشر شد که این 2 زنده هستند و در برزیل از زندگی جدیدشان لذت میبرند. تنها کسی که میتوانست از الکتراس فرار کند او فقط فرانک موریس بود. دوستان، شما چه فکر میکنید؟ آیا او توانسته از آب جان سالم به در ببرد؟ در قسمت کامنت برای ما بنویسید. و حالا در مورد فراری دیگری صحبت میکنیم. این را شنیده حیران خواهید شد. این مجرم یوشیشی را توری نام دارد. هیچ زندان نمیتواند این مرد را نگه دارد. این شخص از قید بودن آنقدر نفرت داشت که تا حال هیچ زندانی شبیه این شخص نبوده. این مرد اهل ژاپن است. در آن زمان مردم او را جادوگر میپنداشتند. در آن عصر زندانهای ژاپن را به آسانی میشکست و فرار میکرد و رفته رفته او را در زندان شدیداً تحت تعقیب قرار میداد. شانس فرار او بسیار کم شده بود و باز هم میگفتند این شخص را هیچ زندانی قید کردن نمیتواند. در جرم قتل و سرقت او را بازداشت کردند و در زندان آموری قید کردند. بعد از 3 سال او کلید زولانه را دزدید و از آنجا فرار کرد. بعد از آن دوباره گرفتار شد و این بار او را در زندان اکیتا نگهداری کردند و میگفتند او از اینجا هرگز نمیتواند فرار کند. آنچه را که هیچ کس حدس نزده بود اتفاق افتاد. طوری که مشاهده میکنید سقف این زندان با این هواکش ها طراحی شده بود و او هر شب روی سقف بلند شده و کوشش میکرد تا از طریق شکستن شیشه خارج شود. او بالاخره شیشه ای را انتخاب کرد که از بقیه شیشه ها نازکتر بود و در نهایت یک شب او از طریق شکستن آن شیشه خود را آزاد ساخت و فرار کرد.
اما بعد از 2 بار فرار او بار دیگر گرفتار شد و این بار او را در زندان اباشیری به طور انفرادی قید کردند. در آن زمان این زندان از امنیتی بالایی مانند الکتراس برخوردار بود. در این زندان وحشی ترین مجرمین را نگهداری می‌کردند. اما نه، این زندان هم نتوانست یوشی را نگه دارد. هر صبح غذاهایی را که در صبحانه دریافت می‌کرد بالای کناره‌های دروازه می‌ریزاند. با این کار بعد از چند مدت در زنگ خورده ضعیف‌تر شد و در یک شب تاریک یوشی خود را از سوراخ در رد کرد و از آنجا فرار کرد. و بعد از آن فرار دولت ژاپن امنیت زندان‌ها را به اوج رساند و یوشی را پس از چند مدت دوباره دستگیر کردند و در زندان اسپارو قید کردند و در این زندان 6 محافظ مخصوص یوشی موظف بود تا 24 ساعت او را زیر نظر داشته باشند. اما او از اینجا نیز فرار کرد. اما چگونه؟ زندانبانها 2 اشتباه را مرتکب شدند. اول آنها در سلول یوشی بسیار کار کردند با این فکر که دوباره فرار نکند. آنها سقف را از کنکریت ساخته بودند اما اصلا توجه به فرش حجره نکرده بودند. اشتباه دوم این بود که آنها آنقدر مطمئن بودند که او را با زولانه نبسته بود و یوشی در نیمه های شب با آله دستساز به حفر کردن فرش پرداخت و سرانجام از آن زندان نیز فرار کرد. یوشی تا امروز لادرک است و هیچ سرنخی از خود به جا نگذاشته است. با سپاس از تماشای این برنامه. برای ادامه این طرز ویدیوها کانال یوتیوب جهان میدیا را سابسکرایب نموده و زنگوله را فعال سازید. تا ویدیوی دیگر خدایا رو نگهدارتان.